سلام، امروز قرار عکاسی کنم از یه آقایی که میخواد اینجا توریسته، میخواد چند وقت دیگه برگرده کشورش، چند وقت دیگه نه که البته 3 روز دیگه میخواد برگرده. چند تا عکس حالا مدل توری میخواد، مدل نیست ولی خب تنهاست دیگه، عکسای فشن گونه میخواد. هوا خیلی ابریه، حالا تنظیمات دوربینمو بهتون میگم، فقط در این حد بدونین که لنزم 35 اومد. من برم بقیه توضیحات رو بهتون میدم. خب من همین الان یه چیزی متوجه شدم که ایشون عکسای ورزشی طور میخواد، چون ژیمناستیک کار میکنه. یه دست لباس هم بیشتر نیورده، مثلا کلا استایلش خیلی ورزشیه. من فکر کردم الان حالا با یه لباسای خیلی خاصتری میاد که حالا مثلا مدل فشنی بپوشه، ولی خب بسیار اسپورت اومده. اشکالی نداره، بریم ببینیم. اینم یه مدلشه. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it, and I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. استفاده کردم 35، چون من میخواستم که بیشتر عکسای قدی بگیرم و خب بهترین انتخاب من 35 بود. من کلوینمو تنظیم کردم روی 6000، چون من دوست داشتم که یه تون خیلی کم گرم رنگم بگیره، عکسام رنگش اونطوری بشه. برای یه سری عکسا مجبور شدم ایزومو بیارم بالا روی 500 و 600، سرعتم هم همینطور بیارم بالا و دیافم هم روی حدودا مثلا 6 یا 7 تنظیم کردم برای سری عکسایی که قرار بود حرکت داشته باشه سوژه. برای یه سری عکسایی که ثابت بودم دیافمو بازتر کردم، میخواستم بک‌گراندم فرو بشه، دیافم آوردم مثلا روی 3 2 3 3 و 4 و سرعتم هم حدودا روی 200 تنظیم کرده بودم. مهمترین نکته که الان میتونم بهتون بگم اینه که تنظیمات دوربین و اون استفاده که شما اون لحظه باید داشته باشین یه چیزی که با تمرین و تکرار و یه سری اطلاعات باید به دست بیارید. مثلا کی سرعت رو زیاد کنین، سوژه الان میخواد حرکت کنه، باید سرعت شاترتون خیلی بالاتر از حد معمول باشه. من برای یه سری عکس‌ها روی 600 700 هم سرعت شاترم رو آوردم بالا. نکته بعدی اینه که دقت کنید دیگه، فوکوستون رو رعایت کنید، با سوژه ارتباط خوبی برقرار کنید که بتونه راحت باشه. حالا الان امروز سوژه من خودش بلد بود تقریبا که چیکار کنه، من خیلی چیزی بهش نمیگفتم. خود سوژه چون عکسای ورزشی مانند میخواست، بیشتر دوست داشتم که حرکات ورزشی هم انجام بده توی عکساش که انجام داد دیگه. حالا باز توضیح دیگه ای بود یادم اومد بهتون میگم حتما. خب الان چون عکاسی پرشی داریم، من سرعتم رو روی 1000 تنظیم کردم، دیافم رو گذاشتم روی 3 و 2 و ایزومم روی 250. چون نورم خوبه میتونم سرعت شاترم انقدر بالا ببرم. بعد سوژه داره میپره، حتما باید سرعت شاترتون بالا باشه که اون حالت فریزش رو بتونیم بدون اینکه لطمه‌ای به عکس بزنه حتما ثبت کنید. برای همین توی تنظیماتتون دقت کنید. حالا میتونید به سوژه‌تون بگین که حالا یه دفعه امتحان بکنه، شما با یه تنظیماتی که فکر می‌کنین برای عکستون مناسبه، برای نورتون مناسبه، یه دفعه مدلتون اون کار رو انجام بده. برای دفعه دوم دیگه تنظیمات دستتون میاد که دقیقاً باید چی کار بکنین. بازم میگم بستگی به لنزی که استفاده می‌کنین داره، بستگی به نورتون داره، بستگی به این داره که سوژه‌تون چقدر میخواد بپره، تو چه فاصله‌ای می‌خواین شما اون عکس رو بگیرین، دقیقاً چه تایمی از اون حرکتی که داره انجام میده رو شما می‌خواین فریز کنین. حالا عکسام
focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. دخترم. دخترم. کندی. دخترم. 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 اینجور چیزا پیش میاد دیگه. الان من زاویه‌مو عوض کردم، دیدم که بک‌گراند این طرف خیلی قشنگ‌تره، نشون بده بک‌گراند رو. و حالا دوباره بعد به سوژه بگم که اون کاراشو دوباره تکرار کنه. سخته ولی خب نتیجهش خیلی خوبه. از اینجور اتفاقا پیش میاد توی کار. حالا یه زاویه‌ای دارین که امکان داره یه زاویه بهتری پیدا کنین، اشکالی نداره، اصلا خجالت نکشین، به مدلتون بگین، همه اون کارا رو دوباره براشون تکرار میکنه. مگر اینکه وقت نداشته باشین. تو اون حالت هم که دیگه کارش نمیشه کرد. ولی الان که ما وقت داریم و مدلمون میتونه دوباره تکرار کنه، دوباره همه اون پریدناشو قرار شده که تکرار کنه که ما یه زاویه جدید داشته باشیم. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? They wanna sing my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah bitch I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said.